عرض ادب و تسلیت به پیشگاه مقدس حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفداء و عجل الله تعالی فرجه الشریف. صلوات دیگری محبت کنید. اللهم صل از یه بحث گسترده یه گوشه ایشو با هم گفتگو میکنیم که در چند خط عرض کردیم جاهایی، یعنی عرض کردیم که دو حزب در زمان پیغمبر تشکیل شد، تفاوتشون در نگاه به پیغمبر بود، تلقی اونها از نبوت پیغمبر دو گونه درست کرد. یکی پیغمبر را معصوم میدید و یکی میگفت اگر الان در بستر بیماری حرفاش قابل اعتنا نیست. این گروه دوم حاکم شدن، کم کم اسلامی درست کردن که مقابل اون یکی اسلام انقدر متفاوته که نمیشه گفت هر دو اسلامه. تفاوت دو دین مثلا با اجتهاد اختلاف با هم دارن، بلکه یکی ایمان، یکی کفر، یکی توحید، یکی شرک. درست نماز و روزه ظاهرا بود، اما گویی که چنگیز وحشی کافری داره حکومت میکنه ولی سر اذان نمازم میخونن. اینطوری. و درس کردیم که وقتی حضرت زهرا میفرمود دین پوسید، حضرت سیدالشهدا فرمود علل اسلام السلام، نمیفهمیدن، باورشون نمیشد، تندروی میدیدن، غلو میدیدن، مبالغه میدیدن، تا اینکه روز کربلا، روز عاشورا دیدن که اصلا اتفاقاتی افتاد که این دین نیست. تلاش ما این بود که بگیم آقا اگر شما بر یزید لعنت که نمیذاره علیهش حرف بزنه، بر مادر بزرگش هم ها کذا، پدر بزرگش، خانواده محترم. عرض کنم خدمت شما که همه تلاش اینه که اگر کسی شما را متمایل کنه که برای تحلیل کربلا همون هولوشو ببینید، موفق شده شما رو گمراه کنه، در حالی که کربلا از یک جهت استثناست. اون غلط‌های زیادی را با معصوم کردن و در میان اسرا دختر حضرت زهرا بود. از این جهت اعظم مصائبه، لا یوم که یوم الحسین صلوات الله علیه. اما از نظر شیوه خشونت و وحشیگری کربلا استثناء نیست. بعد شده، قبلش هم بوده. ما مقابله فکری امیرالمومنین و معاویه، مقابله امیرالمومنین صلوات الله در جنگ جمل دیدید، تیرباران قاری، این کربلا که تیرباران کرد نماز سیدالشهدا رو، در جمل هم قاری امیرالمومنین تیرباران کردن. این یک شیوه است، یک تفکره. اگه وقت بود و شرایط بود عقب‌ترم میرفتم همین جوری بود. یعنی یه نوع نگاه، یک اسلامه که یکیش توش وحشیگری، دینداری تلقی میشه و وحشیان آخوندهاش میشن، مثل ضحاک، مثل عمرو ابن حریث. اینا رو گفتیم شبای پیش. ما بودیم هیچ وقت خفاش شب و یا مثلا اگه یه وحشی تو ذهن شما که خیلی وحشیه، اون که تو ذهن شماست، ما دوره بچگی ما خفاش شب مثلا هر کی، هیچ وقت دیگه اینو نمیاریم دینو تبلیغ کنه، ضایع. ما هیچ وقت بابک زنجانیو بهش نمیگیم برو خطیب جمعه باش. امروز اینا دارن از معاویه دفاع میکنن. عرض کردیم گرچه آدم میسوزه برای مظلومیت امیرالمومنین ولی فرصت برای بیان حق. نمیدونم برای چی اینا این کارو میکنن. این همه چیش روه دیگه. اینا از الطاف خفیه الهیه. چقدر ما میلیارد دلار باید خرج میکنیم یه عده باور کنن، هم خودشون دارن میگن الحمدلله الحمدلله الذی جعل اعداءنا این شکلی، این مدلی. خدا رو شکر. و اعداء ما مردم غیر شیعه نیستن، هر شب گفتیم، بلکه مظلومین مقهور دل دزدی بعضی از آخوندهای فاسد اول مردمان جهان اسلامن که خبر ندارن.
وگرنه نماز میخونن، همین الان زکات میدن، اسم اهل بیت بیاد گریه میکنن. چه میدونن چه بلایی کی سر اینا آورده، کی دینو این شکلی کرده. لذا ما برای چی دشمن؟ ما با یه سنی یه آدم دشمنی نداریم، با اونی که میاد سنگ نجس رو فیروز جا میزنه مشکل داریم، چون گول میزنی بقیه رو. اون بیچاره که میگه آقا به من یه چیزی انداختن، شما یکی بیاد بگه آقا به اسم طلا به من قلابی انداختن، شما چه دلت براش میسوزه؟ به عنوان یه مال باخته بهش نگاه میکنی، نه به عنوان یه منحرف توطئه‌گر. دعوای ما با اینا نداریم. خدا ایشالله کمک کنه یه روزی هممون زیر پرچم امام زمانی هم صدا هم فکر زیر پرچم امام زمان سلام بجنگیم، اینا هم حقیقت رو بفهمن. شما کربلا 40 میری، یه مسیحی هم ببینی اومده خوشحال نمیشی؟ میری بغلش هم میکنی الحمدلله. همینقدر که فهمیده اومده تو کاروان حسینی، الحمدلله. ما دعوا نداریم. دعوا با اون نیست که دزد دروغگوه، با مفسد ما دعوا داریم، نه اون مال باخته عقیده باخته، چه میدونه چی بهش گفتن. خلاصه 2 تا اسلام مقابل هم قرار گرفت، یکی تا میتونه چنگیزی، یکی تا میتونه مهربان. نه امام حسین علیه السلام بفرماد حر رو میبخشم، امیرالمومنین فرمود جاریت ابن قدامه، اون وحشیایی که حمله کردن اگه توبه کردن بپذیر. بابا من میخوام اینا رو آدم کنم، نمیخوام بکشم که. والله اگر تو کربلا عمر سعد و شمر هم توبه میکردن، بله لعنت الله علیهما، اما اگر توبه میکردن، توبه یعنی چی؟ یعنی پشیمان بشه، خجل بشه. والله اگر اونا میگفتن علیک من السلام یا ابا عبدالله هل من توبه، بناش بر جبران بود، ولی من که نمیتونم دیگه جبران کنم. به خدا سید الشهدا دستشون میگرفت، وگرنه معنی نداشت دعوت کردن. عمر سعد دعوت کرد، حضرت عبیدالله الرجوفی دعوت کرد، اون ایها الرجل انک لمذنب خاطئ، خیلی پروندت سنگینه، کارت تمومه، ولی من یه کاری میکنم شفاعت جدم تضمین برای تو. یعنی چی؟ یعنی بخوا که برگردی، بخوا که توبه کنی، هر کی باشی ارزه داره امام حسین زیر رو رود کن. لذا حضرت به جاریت ابن قدامه فرمود هر کی توبه کرد بپذیر. ما مرض کشتن نداریم که، میکشیم که نره پوست مردم رو بکنه، به نوامیس مردم تعدی کنه. میخواد آدم بشه که من اصلا اومدم که این آدم بشه، الحمدلله. یه جریان دنبال آدم شدن مردمه، یه جریان دنبال اینی که آخوندهاشم از اون وحشی ها انتخاب کن. نمونه عرض می‌کنم، اول یه مثال، 2 تا مثال از امام سجاد بزنم سلام الله علیه. یکی از آرزوهای من اینه که یه مجلسی حوصله داشته باشه، به منم خدا روزی کنه 1500 ساعت پیشامو جمع‌بندی کنم، 30 شب مثلا ما راجع به حضرت سجاد حرف بزنیم. من یقین دارم جامعه ما اگر امام سجاد رو بشناسه، هر وقت گرفتار شد قبل از هر کسی اول توسل به علی ابن حسین صلوات الله علیه به ذهنش میرسه. او غریبه ولی بی‌نیاز از ما نمیشناسیمش. کرامت او حتی با امیرالمومنین قابل قیاس نیست. یک 2 تاشو فقط بگم شما ببینید، مرامو ببینید. بدونید که در بین ائمه ما تنها امامی که امام صادق و بعضی ائمه فرمودن شبیه امیرالمومنین امام سجاد، هم در مصائب، هم در کرامت، هم در عبادت. حالا نگاه کنید، مرامو ببینید شما. اونور همه همدیگر رو میفروشن. ضحاک ابن قیس گفتم همیشه عمل اکله معاویه و یارانش بود، فرمانده پیاده نظام صفین بود، فرماندار کوفه بود، فرماندار شام شد آخر عمر معاویه که حال نداشت، امور تشریفات و پلیس. تا معاویه اینا مردن، دید عبدالله ابن زبیر زور داره، رفت نوکر اون شد. این طرف بلا تشبیه. کجا شما تو افسانه ها هم نمیبینید. آقا جان ببین یه مثال بزنم برای شما. اینا که مسابقات اسب دوانی دیدید دیگه حتما، بعضیاشون با اسباشون رفیقن، بعضیاشون در این اروپا ازدواج میکنن با اسبا، ولی دیدی یه چیزی دستشون یه تسمه میزنن به گردن اسب، این حالت راهنما داره، چپ برو راست برو، حالت کنترلشه. اسب و شتر هم دور از منظر شما انقدر پوستش کلوف هست که این آروم این تسمه رو بزنه دردش نیاد، مثل اینکه بگی آقا بزن راست چپ. اینا الان اینطوریه، چه برسه به 1400 سال پیش که اصلا کلا زندگی ها یه قدری خشونتش بیش از الان بوده. مثلا شما میری گوشتو میخری، اون موقع باید قربان خودت
ذبح میکردیم. قصاب زیاد نبود، یعنی خیلی از مشاغل انقدر مثل امروز نبود. نقله که حالا متن رو نمیخونم برای اینکه خورده دیر امشب شروع کردیم، منم 80-90 دقیقه بیشتر نمیخوام حرف بزنم، میخوام وقت رو از دست ندم. یعنی متن آوردم، اتفاقا متوسلم هستم به نویسندهش، فکشو نویسندهش مرحوم علامه سید محمد حسین جلالی در امریکا در غربت مرد، بیش از 500 تا کتاب داره. صدام فک پایینشو کنده بود. ما کسایی داریم اونا مکتبو برا ما نگه داشتن، از ترس صدام در رفته بود اونجا، فک پایینشو کنده بود، مصنوعی گذاشته بود. امشب هر جا رفتم از مطالب کتابش خوندم، باهاش قرار دارم که او ایشالله پیش امام سجاد ما رو یاد کنه، ما هم تو جلسه نثار رویش صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. امام سجاد علیه السلام بیش از 20 سفر حج رفتن، یعنی بیت الله را مشرف و متبرک به قدومشون کردن با یه شتر. یک بار این تسمه رو به گردن شتر نزد، یه بار. بلکه وقتی از دنیا رفت، آقا شما خدا نیاره کس کارتون از دنیا بره، تو بهشت زهرا که تشریف ببرید، حرفه‌ای اونی که میکنه کار آسونی نیست. شتر دفن کردن فرق داره با انسان دفن کردن. شتر رو دفن کرد حضرت، اون نمیخوام گرگا بخورنش. ما با هم حج رفتیم، زین العابدین شترش رو دفن میکنه که گرگا نخورن. من میشه زین العابدین گریه کنه پدرش رو ندید بگیره؟ با وفا. این یه مسیر دیگه است. این مسیر همین مسیر حج که میرفت، اونایی که خیلی ادعا دارن ما حیوان دوستیم، بدبخت سگ و گربه رو میبرن اول جلوی تولید نسلشو میگیرن، عروسکشونه معمولا. دوست نیست. تو دوست بودی که اینجوری پدری طرفو در نمیبردی؟ چطور بچه‌تو مقطوع اون نسل نمی کنی؟ بعد این ولی بچته، برای اینکه درد سراش کم بشه اول حیوان دوست، هم اگر دنبال بخوای بکنی زین العابدینه، تا برسیم به انسان دوستیشون. تو راه مکه که داشت تشریف میبرد، هر جا مدره میدید. خب یکی از چیزایی که پدر اسب و شتر رو در میاره دور از محضر شما اینه که اونجا مسیر سفت و سنگلاخه. شما دیدی آقا اونایی که غرق میشن چجوری میشه تو دریا؟ یه زیر پاشون خالی میشه. شما داری راه میری، یه چاله 5 سانتی ممکنه مچ پات بشکنه، فشار بیار. حضرت داشت راه میرفت، هر جا تو مسیر مدره، یعنی یه تیکه گل میدید که اگه اسب پاشو بذاره روش یهو ممکنه پیچ بخوره. پیاده میشد، اینو با دست ور میداشت برد گوشه راه. اشفاقاً برای دلسوزی نسبت به حیوانه. حالا اسب کیه؟ این آقایی که نسبت به حیوانات اینطوریه، نسبت به مردم چجوریه؟ کسی می اومد تو روز کمک بخواد از حضرت، دیده آقا آدم بره به یکی بگه آقا پول بده، بعد یه انفعال و خجالت و آدم پول خودش رو خرج کنه. فرق داره تو هم میگم آقا یه 100,000 تومان بده من امشب گشنم. خب سخته. حضرت زین العابدین داماد امام حسنه، یه شیوه است. وقتی کسی میومد میگفت پول میخوام، حضرت همچین بغلش میکرد میبوسیدش، انگار او یه چیزی به امام داد. میگه هیچ کس از در خانه امام سجاد بیرون نمیرفت الا اینکه انفعال نداشت که انگار یه پولی اومده داده به امام سجاد، یه جوری بغلش میکرد میبوسیدش. جدش هم عرض کنم خدمت شما، پدر خانومش هم که حضرت مجتبی صلوات الله علیه، که حالا البته کی از سجاد ازدواج کرده، زمان حیات امام حسن، اینا رو کانم، ولی بالاخره پدر خانومش سید علی ترک رحمت الله علیه شاعر بزرگیه، در مورد امام حسن میگه یعطی و یبسم. میگه آدم میخواد بره یه جا پول بگیره اذیت میشه، اینجا وقتی میگه پول بده یه جوری آقا لبخند میزنه و تحویل میگیره، طرف میکنی خدمتی هم کرده. لذا برخلاف جای دیگه عطا هنیه، اینجا هرچی بگیره مثل باقلواست براش، چون حس خجالت نداره. بلکه انگشتری که ملک سلیمان بهای اوست، آنان به سائلی به خجالت عطا کنن. تشکرم میکنه.
این آقا با مادرش، چون با مادرش کار داریم عرض میکنه، میدونید حضرت سجاد صلوات الله علیه وقتی به دنیا آمد مادرش از دنیا رفت سلام الله علیها. یه بانوی خدا بهش کرامت کرد، یه کنیزی که ام ولده. کنیز بچه دار بشه میشه ام ولد، احکامش یه قدری تغییر میکنه که حالا وقت نیست بگم، به اسم ام طویل. باید شیری پاک باشه تا به زین العابدین بدن. ایشون از ام طویل شیر خورد. همشیرش اسمش یحیی، کار داریم امشب باش. یحیی برادر رضایی شیری امام سجاد. امام سجاد علیه السلام مادرش موقع به دنیا آمدن از دنیا رفت. دعای 24 صحیفه رو ببینین. وای به حال جوونی که تو خونه با پدر مادرش رفیق نیست، نوکر نیست، خاک نیست. این شیعه نیست عملا. دعای 24 از سجاد عرض میکنم به خدا یه جملهشو میگم. اگر کسی ندونه فکر میکنه امام سجاد نسبت پدر و مادرش اینو فرموده. باباش خب امام طبیعی، امام سجاد هرچی خاک باشه راجع به پدرش، خب پدرش سید الشهداست. عرض میکنه خدایا هیبت سلطان اسوف، یعنی یه سلطان دیکتاتوری که نفس جلوش نمیکشن، این هیبت رو از پدر مادر در دل من قرار بده. من جلوشون سر بلند نکن. من انقدر به اینا مهربان باشم از مادر مهربان تر. خب این کیه؟ باباش سید الشهداست، مادر که از دنیا رفته. منظور این دایه هست، با مرامیشون اینه. لذا از حضرت نقل شده که سر سفره با مادرش همزمان غذا نمیخورد. اول این دایه غذا میخورد بعد حضرت. حالا اون دایه کنیز بود. اولا که او عظیم الشأنه ولو کنیزه، انقدر آدم بوده که بشه سرور زنان، بشه دایه زین العابدین. حضرت سجاد نمیخورد غذا. گفتم آقا برای چی غذا نمیخوری؟ میفرمود میترسم چشمش لقمه رو نگاه کنه، من قبل از اون لقمه رو بردارم. من میشینم اون غذا میل کنه بعد غذا میخوره. وای به حال ما اگر این هیئت ها ما رو نسبت به پدر مادرمون خاک نکنه. معلومه اشتباه اومدیم، پناه بر خود. این آقایی حضرت، مهربانی حضرت، از اینام فراوان. حالا من به اندازه‌ای که فرصت هست 2-3 تا کار ویژه حضرت رو عرض میکنم. یکیش اون چیزیست که این شبا گفتیم، فکر نکنید بحث امشب جداست. گفتیم 2 اسلام، کفر و ایمان، توحید و شرک. حالا اینجا نگاه کن. ببین آقا جان، حضرت سجاد صلوات الله علیه در یه روزگاری امام شد که سخت‌ترین روزگار شیعه است. در حال اسارت روز عاشورا تا سال 95. این دوره‌ایه که گاهی مثل اسبق ابن نباته نمیدونیم 60 مرده یا 102. چون این دوره‌ای که شیعیان همه غارنشین، آواره، بیابونگرد، فراری اینجوری هم. انقدر دیده نشده اسبق نمیدونیم 60 مرده یا 102 مرده، گم و گور بودن. میگشت حجاج به عنوان مثال مانه همین عصره، میگشت حجاج هر کسی رو پیدا کنه جزء یاران یا محبان امیرالمومنین باشه دست و پا میبریدن، وای میستادن تا خونش بره بمیره، زجر کش میکرد. خب حجاج الان در جهان اسلام خیلی منفوره، بین بعضیا نه. بفرم این کتاب از نمایشگاه عمان همین سال اخیر، سال 400، آخرین نمایشگاه بین المللی در کشور عمان خریدیم. من نرفتم البته به جهاتی. سال 2018 چاپ شده، 820 صفحه. اسم کتاب وا حجاجا. شما این وا حسینا در دفاع از حجاج. کتاب دفاع از حجاج. فکر نکنید مسیر تموم شده. اینا نمیفهمن اگر دفاع از معاویه رو کوتاه بیای، دفاع از حجاج و یزید و دفاع از فاحشه های مکه و اینا خواهد شد. مسیر این مسیر. و البته اینجا اون جای خوبیه چون باعث میشه حق جویان حق رو بفهم. کسی که 100,000 یا 80,000 سر بریده واقعا هم احسن.
حالا علامت زدم خیلی جاهاشو، آقایون جلو میبینن. الحجاج سال دمعه و بکا، خیلی اهل گریه بود و خیلی دلرحم بود و گلید شما بعضیا سنگ پا در برابرشون روسیاه، قدر ماشاءالله اعتماد به سقف دارن. بقیه هم چون اینقدر دروغ گفتن باور شده، کسی هم نبوده مچشون رو بگیر. حالا 3 تا کارویژه مهم حداقل از سجاد داره، 10 تاش هم نمیتونم بگم. یکیش اینه چی کار کنیم در شرایطی که نفس ها تو سینه حبسه. امام سجاد علیه السلام نماز میخون، کسی بهش اقتدا میکرد میکشتنش، نمیتونه با مردم حرف بزنه. شیعیان فراری هن. گفتن چیکار کنیم؟ بگردید پیدا کنید. گفتن قنبر رو میدونیم مخفیگاهش کجاست. حجاج گفت بیاید امروز یه عبادتی بکنیم، دست و پاشو ببریم ببینیم چجوری دست و پا میزنه. خاندان کمیل رو گرفتن، زنها رو کنیزی میبریم. کنیزی میبریم یعنی میشه زن یکی دیگه. یعنی که دغدغه‌های امیرالمومنین صلوات الله علیه این بود که اینا زن یکی رو گرفتن دادن به یکی دیگه، ازش بچه دار شده. من چجوری اینو بگیرم بدم به اون؟ این یکی میگه زن منه. میخوام چی بگم؟ اینو فقط اشاره گفتم. این مسیر فقط روز عاشورا نیست، از اون روز اول. اینا یک تفکرن آقا، یک تفکرن اینا. کسی روی کربلا زوم کنه برای چی هی روایات ما میگن اذا کتب الکتاب قتل الحسین؟ میگن آقا اشتباه تحلیل نکنید، خطای محاسباتی نکنید، آب گله برو سر چشمه رو ببین. حالا اینقدر خفقان بود که جرئت نداشت حرف بزنه. زینالعابدین صلوات الله کلاس درس نداشت. عموم مردم هم باید تقیه کنن چون میکشن مردم. آقا همه تحمل ندارن زن و بچه‌شون رو به اسارت و کنیزی ببرن که از دینش به هم میخوره. حذف هم همه تقیه. اما لازمه یه کسانی بزنن به خط اون جایی که حق و باطل داره قاطی میشه، این دین تلقی میشه. مثل کجا؟ مثل اونجایی که حضرت موسی بن جعفر صلوات الله علیه از تقیه آمد بیرون، فرمود فدک یعنی کلش. درسته؟ چرا این کارو کرد؟ چون هارون داشت میگفت دین یعنی اینی که من میگم. ممکن بود باور بشه، بگن هارون عادله، هارون آزادی خواه، هارون روشن فکر، هارون. حضرت زد به خط که نه خیر، غصبیه، دزدیه. خب اینجا باید چی کار کرد؟ تا وقتی کسی بتونه که امام اول انصار باید به خط بزنه. کی به خط بزنه؟ کی مرده؟ به خدا حیفه که در این تهران خیابان یحیی بن ام طویل نیست، خیابان بعضیا هست. یظهر الفتوه، اهل فتوت بود. به قول آقا داشمشتی بود. تو داشمشتی نه لات بیادب، یعنی جوون مرد، یک که بزنه پهلوان، فتوت دار. این کتاب کافی شریف. یحیی بن ام طویل برادر شیری امام سجاد صلوات الله دید آقا یه جوری دارن شخ میزنن و دنبال این بودن بگن که مفسر اول تاریخ اسلام کیه؟ حجاج ابن یوسف ثقفی. تو این کتاب هم گفته، خیلی متخصص تفسیر. فکر نکنید فقط ضحاک و عمرو ابن حریث، اونا محدث، حاج آقا حجاج هم مفسر. به به. صبر کنید، اسلام دست پامو بسته، بذار بره پایین، از این حرفا نمیشه. داشت اسلام تلقی میشد، مفسر حجاجه، باید یکی به خط بزنه. برادر شیریه. ببینید آقا در طول تاریخ اینقدر حرف زیاده، در طول تاریخ برای تنها امامی که گفتن وقتی امامت شروع شد چند تا یار داشت امام سجاده، چون 3 تا بوده. حتی برای امیرالمومنین نگفتن، برای امام کاظم نگفتن سلام الله علیه اجمعین. مثلا امام ارتد الناس بعد الحسین الا 3 ثم لحقوا و کثروا، بعد کم کم زیاد شدن، بعد شدن 4-5 تا، بعد همینجوری بیشتر شدن. انقدر کم بوده که شمرده. نگاه یه نفر منبر میره 3 نفر پا منبری داره کلا هر جا بره. امام معصوم. خب یکی باید به خط بزنه.
این 3 تا و 5 تا قیامت هم میگن عین حواری علی ابن الحسین. حواریون علی ابن الحسین کیان؟ چند نفر بلند میشن. یکی همین یحیی ابن ام طویله، برادر رضایی حضرت. دیدن داره دین چیز دیگه تلقی میشه، دین تلقی میشه. ما این شبا عرض کردیم که حضرت زهرا و امام حسین اینا هی خواستن سلام الله اجمعین بگن که این کفر، دین نیست. یحیی رفت کناسه، روایت اینه رأیت یحیی ابن ام طویل وقف بالکناسه. کناسه کجاست؟ کوفه محله است. یه محله های مال شیعیانه، یه محله های مال نواصبه. کناسه از جز محله های نواصبه. بدن بی سر مسلم و هانی رو به اسب بستن، در کناسه کشیدن. تو منطقه شیعیان که جرئت نمی‌کرد. زید ابن علی پسر امام سجاد رو برهنه کردن، کامل آویزان کردن، در کناسه این کار کرد. نرفت مثل خیلیا تو خونه خودشون، رفت تو کناسه، تو محله اونا. وقف بالکناسه ثم نادا به اعلی صوته، با صدای بلند فریاد زد معشر اولیاء الله، آی کسی که میخوای از اولیاء خدا باشی، انا برعاء مما تسمعون، از این حرفایی که رو منبر میزنن ما بیزاریم. من سب علی فعلیه لعنت الله، این حرف اونجا فرق داره با اینکه اینجا کسی بگه تشویقش میکنن. گفت هر کس به علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه جسارت کنه لعنت خدا بر او. و نحن برعاء من آل مروان، لعنت بر آل مروان. رفت در خانه شون. فکر نکنید که حالا امام سجاد مجبور به جهاتی سکوت کنه این اسلامه. این اسلام نیست. من سب اولیاء الله فلا تقاعدوه، اگر شنیدید کسی اولیاء خدا رو سب میکنید همنشینی نکنید. بعد در اختصاص شیخ مفید یه عبارت دیگه هم داره. بذارید من عبارت آقا رو بخونم که این ایام یه چیزایی ازش نقل میکنن. این تفسیر سوره ممتحنه است، چاپ بهار 1401، داغه. ایشون این موقعه رو نقل کرده. کسانی که با پیروی از مروان و عبدالملک مروان، یعنی دوره امام سجاد، عملا کفر به خدای بزرگ می‌ورزیدن. ایشون یه جایی هم در یک کتاب انسان امام مجاهد می‌فرماد که جنگ علی سلام الله علیه با معاویه جنگ توحید و شرک بود. اینجا هم ببینید عملا عبادت غیر خدا می‌کردن، خیال می‌کردن مسلمانان. یحیی ابن ام طویل رفت وسط اینا در کناسه فریاد زد کفرنا بکم. این آیه قرآن، آیه سوره ممتحنه است. کفرنا بکم، برای هم تو تفسیر سوره ممتحنه آورد. کافریم. میدونید که هر آدمی که مؤمنه کافر هم است. مؤمنه به اولیاء خدا، کافر به طاغوت. بت پرستن مؤمنه به طاغوت، کافر به اولیاء خداست. هر آدمی همزمان مؤمن و کافر، مؤمنه به اولیاء خدا، به خدا، کافر به طاغوت. گفت کفرنا بکن، کافریم ما به شما. بدا بیننا و بینکم العداوة و البغضاء، بین ما و شما دشمنی آشکار است. همین صفبندی، همین دشمنی، همین کفر صریحه. کفره، اسلام نیستون. اسلام چنگیز اگر می اومد به اسم اسلام بیشتر از اینا مگه غلط زیادی میکرد؟ چه کاری کرد چنگیز که اینا نکردن؟ تازه اینا در لباس اسلام، معلوم بود اسلام نیست اول کار. یحیی رفت وسط میدان، این برای که خط رو بشکنه. این کفره، این دین نیست. دو اسلامه که یکیش اصلا اسلام نیست. حجاج گرفت دست و پاشو برید. دین اینجوری به دست ما رسیده، با حلقوم‌های بریده، با دختران به اسارت رفته، مفت به دست ما رسیده. ما هزینه‌ای ندادیم، اصلا یه چک هم نخوردیم، به پل و خورشش رسیدیم. شبا میایم جلسه کاشانی زیادی حرف میزنیم تا خسته بشیم، بیا شام میدن بهمون. کاری نکردیم.
این یک کار حضرت. از بین کارهای دیگه حضرت یک شو اشاره کنم، روزه بخونم، سر شما رو درد نیارم، از هم حلالیت میطلبم. سعی کردم زیاد وقتتون حروم نشه، تلف نشه، بیش از این توان نداشتم. انشالله امام سجاد به شما اجر بده. خیلی کارهای دیگه هم کرده در روزگار قربت، روزگاری که کسی او رو روزگاری که شروع امامت باید تودی معارفه شروع نشد، با اسارت ناموس خدا شروع شد. اینو ببینید، انشالله همه تصمیم بگیریم تو زندگیمون یه قدمی برداریم. یکی از کارویژه های اصلی زین العابدین صلوات الله علیه مدح امیرالمومنین. مدح امیرالمومنین. نه رو منبر که همه تشویق کنن میای پایین هر کس و ناکسی باشی دستم بهت میکشن چون حرفای خوبی بوده. اونجا اینجوری نبوده که. اولین منبر مدح امیرالمومنین زین العابدین کجاست؟ در شرایطی که آدمی که ناموسش در شرایط نامساعده باید سعی کنه جلسه رو زودتر تموم کنه، از چشمها کمتر دور باشه. اون طرف اون ناجوان مردان ناپاکزاده، این طرف ناموس خدا روی پا ایستاده. حضرت خطبه خونده، همه خطبه حضرت بالای 80% مدح امیرالمومنین. اصلا من اومدم که تو کاخ تو قدیریه بکنم. یا یزید اذن لی، این یه بار نیست و بعدن هم هست، وقت نیست دیگه. حتی اسعد علی هذه الاعواد، بذار برم روی این تخت پاره ها. ابن سنان خفاجی حرفی زده خیلی قشنگه، میگه که اعلی المنابر تعلنون بسبهی، رو منبرها علنی علی رو سب میکنید و به سیفهی نصبت لکم اعوادها، با شمشیر علی بود که اسلام برپا شد، این منبرها درست شد، با شمشیر اون منبر درست شد، با همین رو همین منبرها علی رو سب میکنید. لذا حضرت سجاد نفرمود منبر که تریبون دینه، فرمود بذار من برم روی این تخت پاره. حالا چه شد کار ندارم، شرایط به گونه ایه که باید زودتر جلسه رو ختم کرد که الله ببرن تو خرابه، اونجا به چشم نیان. حضرت رفت وسط میدان. من 2 تا جمله‌شو فقط میگم. ما فرصت مهمی داریم، هر یکی از ما امروز میتونه تو 10 تا از این فضاهایی که امکان بیان رسانه است حرف منتشر کنیم. بیحالیم، خبر نداریم. اون میرفته وسط کناسه حرف میزده، دست و پاشو میبریدن. ما فضیلت امیرالمومنین منتشر نکنیم، انذرهم یوم الحسرت اذ قضی الامر، لحظه مرگ که بشه میگیم فرصت رفت. قیامت بیاد میگیم آخ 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 آخ، میثمو میارن، علامه امینیو میارن، ما وایسیم نگاه میکنیم. فرصت برای ما هم هست. حضرت اونجا فرمود که انا ابن من ضرب بسیفین و قاسم الکفر ببدر و حنین، جحجاه مدنی شجاع مکی، صلی علی قبلتین ابی الحسن و الحسین. ببینید مدح، همش مدح امیرالمومنینه. اونجا نبود به به نگفتن، اونجا اون خیزران به دست کرد. کسی تشویق نکرد ولی او از امیرالمومنین گفت. و اتفاقا به امام سجاد عرض کردن آقا شما خیلی مدح امیرالمومنین میفرمایید، شما شبیهید به جدتون. فرمود هیهات هیهات. امام صادق فرمود جدی داشتم به اسم علی ابن الحسین که او قدری شبیه بود. شباهت در خیلی چیزها، شباهت در مصیبت. 2 امامو طناب و زنجیر به گردن بست. 2 امام به ناموسشون مبتلا به آزمایش شدن. جلو چشم 2 امام. از روز اول محرم تا روز شام غریبان هر روز روزه امام سجاد بخونن کمه. انقدر مصیبت دیده حضرت، مصیبت های نگفتنی.
سید الشهدا تو کربلا رو خاک که افتاد فرمود اگه دین ندارید آزاده باشید تا زندن به خیمه ها حمله نکن. یعنی نخواست مبتلا به این امتحان بشه. حالا من بذارید از یه جای شروع کنم بتونم روزه بخونم. امام یه فرق از فرقهاش با بقیه اینه که نسیان نداره. شما کس و کارتون از دنیا بره، حادثه بد ببینید 6 ماه، 1 سال، 2 سال، 5 سال فراموش میشه، عادی میشه. امام نسیان نداره. در عقاید میخونید امام فراموشی نداره. یعنی 34 سال که زنده بود هر روز روز عاشورا بود، هر روز روز ورودی به کاخ یزید بود، فراموشی نداره. لذا نوشتن، بذارید اینجا بگم هر چقدر تونستم بخونم، نوشتن که آقا معمولا روزا روزه بود، دم غروب یا روزه رو دم افطار باز میکرد یا قبل غروب میخواست غذا بخوره، یه ویژگی داشت، تنها سر سفره نمینشست. میگشتن گاهی، چون موقع غذا نبود، نه نهار بود نه شام، میگشتن یکی رو پیدا کنن با آقا هم غذا بشه، تنها خور نبود. میشه ما رو فراموش کنه؟ به کنیزش گفتن آقا رو توصیف کن. گفت طولانی بگم یا مختصر؟ گفتن مختصر. گفت هیچ شبی براش بستر خواب پهن، هیچ روزی هم براش سفره ننداختن. دم غروب که میشد یه ظرف کوچیک بهش میدادم، ور میداشت نگاه میکرد، گریه میکرد، اشکش میچکید. فرمود بابای منو بین 2 نهر آب با لب تشنه و شکم گرسنه، آب خوش تو این 34 سال از گلوش پایین نرفت. آب خوش پایین نرفت. مثل امیرالمومنین که تا ضربه فرود اومد اون فست و وربل، راحت شدم از دستتون. حالا ببرم شما رو یه جای دیگه، جلسه آخرین جلسه منه در واقع، یه اشارم بکنم از حضرت سجاد، ببینید اینا به کی متوسلن. یکی از جاهای جانسوز اینه که حضرت فرمود شب عاشورا بابام با همه صحبت کرد، اومدم بغلش بگیرم، نگاه کردم به عمم، دیدم ما هم دیگر رو بغل کنیم عمم پس میفت. فخنقتن الابر، بغض گلومو گرفت ولی نتونستم بابامو بغل بگیرم. روز عاشورا هم که شد دختر بچه ها اومدن ودا کنن، دیدم من بابامو بغل بگیرم اینا پس میفتن، بازم من عقب ایستادم. الان یه سری براتون کشف میشه. توی این مسیرم هر جا هی به سر جسارت شد، من دستامو بسته بودن نمیتونستم بابامو بغل بگیرم. نزدیک بودیم ولی دور بودیم. یه جایی که سخنرانی کرد حضرت فرمود لعنت خدا بر کسی که بابامو کشته. قبل تو جلسه خصوصی یزید گفت میکشمت، کارت تمامه، اگه خواسته ای داری بخوا، اگه نه اعدامی. حضرت 3 تا خواسته داشت، من به ترتیب نمیگم. اولیش ولی این بود. اولین خواسته چیه؟ شما بفهمید که تو 5 سفر که گریه میکنی اون دختر تو خرابه، فرمود اعتنی رأس سیدی و مولای و ابی الحسین لاتزودم. اول سر بابام بده بغل کنم، اینقدر جلو ما بیادبی کردیم. اعتنی رأس سیدی، عبارت سر مولامو بده بغل بگیرم. حاجت دوم فرمود رفتنه بی حیاها اینا رو آوردن، یه چشپاک اینها رو تا مدینه ببره اگه میخوای منو بکشی. سومیش فرمود آنچه از ما غارت کردید پس بدید. تو رو که میخوام بکشم، اونی هم که غارت شده تو کوفه است، اینجا نیست که، پولشو میدم. فرمود نه، اونی که غارت شده رو میخوام. گفت چی دارید شما؟ فرمود لأن فیها مغزل فاطمه و مغنعتها، چادر مادرمون توش.